دوباره شد فصل زمستون، آلودگی هوا تو شهرهای بزرگ داره بیداد. الان دیگه آلودگی هوا به شهرهای کوچیک هم رسیده، چه برسه به شهرهای صنعتی و بزرگ. توی این ویدیو میخوام 10 تا تکنیک غالبا ساده، در دسترس و شدنی رو بهت بگم برای اینکه آستانه تحمل بدن تو ببری بالا در برابر آلودگی هوا. چون میدونی از طریق هوا بدن خیلی بیشتر و سریعتر آسیب میبینه، سوء مزاج پیدا میکنه، بیمار میشه و اختلالات مختلفی رو پیدا میکنه به نسبت غذا و خوراکی و آشامیدنی. خیلی همه دغدغه‌شون اینه که مبادا مثلا غذاهای صنعتی و نوشیدنی‌های صنعتی بخورن، ولی از اون طرف هوای آلوده شهرشون 10 برابر بیشتر از نوشابه و فست فود داره به بدنشون آسیب وارد میکنه. پس توی این ویدیو میخوام 10 تا راهکار و تکنیک فوق‌العاده رو بهت بگم. حتما این ویدیو رو لایک کن و اگه فکر میکنی که چنل من به دردت بخوره سابسکرایب یادت نره. اولین کار اینه که ما بدونیم این آلودگی هوا به شدت روی سیستم مغز و اعصاب و دستگاه تنفس ما اثر داره. پس چیزی که بتونه این دوتا رو پاکسازی بده خیلی خوب میتونه از عهده اصلاح و پیشگیری عوارض ناشی از آلودگی هوا برمیاد. خب چیه اون کار؟ فعل بخور دادن. اصطلاح طبیش میشه انکباب اگه اشتباه نکنم، اما اصطلاح مرسومش میگیم بخور بدیم. بخور چی؟ بخور یه گیاهی به نام مرزنجوش، یا بخور یه گیاهی مثل آویشن، بخور یه گیاهی مثل استخوان. اصلا اولویت اول مرزنجوش. بخور مرزنجوش کمک میکنه. یعنی مثلا بخور یعنی دقیقاً چی؟ یعنی یه قابلمه آب بذار بجوشه، به قلقل که افتاد یا یه خود گرم که شد قبل از اینکه به قلقل بیفته، یه مشت از اون گیاهو بریز توش. اجازه بده قشنگ یه به 5 دقیقه به قلقل بیفته، بعدم اون از روی شعله بردار، بذار روی یه به قولم سینی، یه چادر نازک بکش روی سرت و شروع کن نفس کشیدن. خیلی عالی کمک میکنه هم مغزت رو هم ریت رو از آثار سوء سموم مربوطه به آلودگی هوا اصلاح میکنه. پس بخور دادن با مرزنجوش رو فراموش نکنید به صورت هفتگی یا حتی هفته یه بار، هفته دو بار. اینا خیلی عالی کمک میکنه. یکی از چیزهایی که رفتم پیش امام صادق گفتن آقا ما به خاطر مثلا مسمومیت نگرانیم یا به خاطر مسمومیت آلوده شده بدنمون، چی کار کنیم؟ مثل آلودگی هوایی که سم رو وارد بدنمون میکنه. امام صادق دستور دادن و فرمودن هیچ چیزی برای مسمومیت ها و سم هایی که وارد بدن میشه نافعتر از سیب نیست. آقا سیب رو دریابید. خوردن روزانه سیب یا آب سیب فوق العاده است. حالا شما به این آب سیب یکم هم عسل بعد یه انگشت یا یه قاشق چای خوری عسل بزن، قدرت و قوت بدن رو میبره بالا. سمزدایی بسیار عالی میکنه در برابر اختلالات و گرفتاری هایی که خیلی شایع و رایج هم هست. پس سیب رو دریابید. دیگه چه کاری؟ سومین تکنیک دوباره یک تکنیک خوراکیه. شربت عسل آب لیمو. شربتی که یه لیوان آب عسل توش حل کنید، یه نصف لیمو هم توش بچکنید و این رو استفاده بکنید. کمک میکنه به روانتر شدن عملکرد کبد که یه مقداری بار رو دوش قلبی که بر اثر استنشاق هوای آلوده شهرها بهش فشار اومده بتونه برداره و حال قلب رو اصلاح بکنه، بار رو از جدوش قلب برداره، خون رو تصفیه و رقیق بکنه. دیگه چی کمک میتونه بکنه؟ یکی دیگه از خوراکی هایی که تقریبا توی فصلهای سرد هم گیر میاد جناب انگور یا آب انگور طبیعی. خیلی از الان دیدم خیلی از این شرکت ها حتی آب انگور طبیعی، یعنی کنسانتره خود انگور، چیز دیگه ای شکر و مواد نگهدارنده نداره، اون هم بد نیست، اما خود انگور هم اگه آبش رو بگیرید فوق العاده خواهد بود، مخصوصا انگور سیاه که از مقویات قلب و ریه است و خیلی خوب میتونه کمک بکنه برای رفع و دفع آثار سوء آلودگی هوا. پس از جناب انگور هم حتما استفاده بکنید. پنجمین کار و پنجمین خوراکی که خیلی عالی ریه رو تقویت میکنه، یعنی یکی از تخصصهاش ریه است و پاکسازی ریه است و ما تو ایام کووید بازار خیلی ازش نتایج عالی دیدیم. جناب تین، همونی که خدا بهش قسم خورده تو قرآن، اینقدر شأنیت بالایی داره، جناب انجیره.
یه مش انجیر خشک رو بریز تو 2 تا لیوان یا 3 تا لیوان آب، اجازه بده قشنگ بجوشه. اینقدر بجوشه که اون ظرفی که 3 تا لیوان آب توش ریختی 2 تا لیوانش بخار شه و بمونه 1 لیوان. بعد انجیرا رو قشنگ له کن، عصارش که در اومد توفالش رو بریز دور و این آب جوشونده انجیر رو گرم گرم استفاده بکنه. اون کسی که ریه‌هاش بر اثر آلودگی هوا و گرفتاری ناشی از اون آسیب دیده، ضعیف شده یا تو محیطیه که به هر حال آلودگی وجود داره، حتما از این استفاده بکن. دوباره یه خوراکی سمزدایی که مردم کوفه زمانی که شنیدن امیرالمومنین به وسیله شمشیر زهرآلود ابن ملجم ضربه خورده و خانه نشین شده و تو بستر بیماری افتاده، خیلی ها اون خوراکی رو، بچهای یتیم کوفه اون خوراکی رو آوردن پشت در خونه حضرت که به حضرت ولو شده 1 لیوان از اون بخورونن تا حالشون رو خوب کنه، چون یک سمزدای بسیار عالیه. شیر طبیعی، شیر سالم پیدا کنید، از دامداری ها مستقیما بگیرید باز به مراتب بهتره، اما از کشاورزهایی که به قول معروف دام بومی دارن بگیرید که دیگه اون شیر فوق العاده است. اون شیر رو به همراه عسل استفاده کردن فوق العاده است، یا اون شیر رو به همراه خرما استفاده کردن بسیار عالی میتونه کمک بکنه برای رفع و دفع آثار سوء آلودگی هوا. یه تکنیکی هم که حالا به تنهایی و مستقلا نباید انجامش داد، ولی بدونید که در راستای یه سری کارها توی فرایند اصلاح و درمان یکی از کارهای بسیار عالی و مجربه برای رفع آثار آلودگی هوا حجامته. همین حجامت عامی که پشت کمر انجام میشه، همون دقیقاً داره بار رو از دوش قلب و ریه ها برمیداره. چون میدونید سطل آشغال بدن، یکی از سطل آشغالای بدن مخصوصا سطل آشغال اختصاصی قلب و ریه دقیقاً همین پشت بین 2 تا کتفه که سموم اونجا تجمع پیدا میکنه و وقتی شما حجامت میکنین سموم مربوط به سیستم تنفس و قلب و عروق رو برمیدارید و یه باری از دوش قلب و ریه سبک میشه و قدرت و قوت کافی رو پیدا میکنن. پس اینم یکی دیگه از تکنیک های فوق العاده که حجامت باشه. یه خوراکی زمستانی پاییزی که معرکه است برای تصفیه خون، چون میدونید گفتم هوا به شدت رو بدن آثار سو میذاره، هوای آلوده و خون رو فاسد کنه. پس ما از یه مسیر دیگه ای سعی بکنیم هی این خون رو تصفیه بکنیم. مسیر گوارشه. انار سید میوه ها، آقای میوه ها رو دریابید توی دقیقاً فصل زمستون، چون یه پاکسازی میکنه خون رو و تصفیه میکنه خون رو از آلودگی ها و سموم. خیلی معرکه میتونه کمک حال اونایی باشه که تو شهرها و موقعیت های کاری آلوده ناشی از سموم آلودگی هوا هستن. حتما ازش استفاده بکنید. بعد یه چیز دیگه بگم، حالا این خارج از اون 10 تا مورده، یه چیزی که ببین ما بنزه کافی تو روز یا تو زمانی که فعالیت داریم توی اون محیط یا شهر آلوده، خب داریم هوا آلوده رو تنفس میکنیم، اما همه کسایی که تو این حوزه کار کردن میگن تمیزترین، رقیقترین، لطیفترین هوا رو ما تو آلوده ترین روزها هم لطیفترین هوا میشه هوای بین الطلوعین، هوایی که از اذان صبح تا طلوع آفتاب، حالا هرچی به اذان صبح نزدیکتر و به نیمه های شب نزدیکتر بهتر، اون موقع هوا تمیزتره. حالا شما تو اون موقع هم بیدار باشی، هم پیاده روی کنی و تنفس عمیق شکمی داشته باشی که مفصلا قبلا در موردش توضیح دادم. تنفس عمیق شکمی داشته باشی تو اون تایم، کاملا ریت رو جارو میکنی از آلودگی های روز قبل، به وسیله این تنفس ریت رو جارو میکنی. پس دریاب تنفس عمیق شکمی رو در زمان بین الطلوعین. و در نهایت یه تکنیک دیگه خانگی غیر خوراکی استفاده از حنا و نور است. هر دوی این دو بزرگوار یک سمزدا و پاکسازی کننده کل بدن هستن. مثلا کف پا و حالا یا کف دست قرار بگیره، یا مثلا در عرض 10 دقیقه تا نهایتا نیم ساعت نهایتا ترکیب حنا و نور با هم دیگه کف پا و ناحیه کل سطح کف پا رو در بر بگیرید، 10 دقیقه تا نیم ساعت بذارید بمونه و بعد بشورید. البته خب این باید حتما یه مقدمات و مؤخراتی داره، لذا اینو به صورت کلی دارم من اشاره میکنم بهش. شاید بعضیا مثلا اذیت بشن، بعضی پاشون سرد شه، پاشون داغ شه، پاشون مثلا سیاه بشه، پاشون زرد شه، مثلا خوششون نیاد، ولی به هر حال اینو بدون که اینم یک مسیر پاکسازی کننده بدنه. خلاصه کلام
اول یادت نره که حتما کانال منو سابسکرایب بکنی، چون خیلی نکات مهم رو به درد بخوری و براتون جمع آوری کردم، و حتما هم این ویدیو رو لایک کنی. و در نهایت بهت بگم حتما یادت باشه که ما چون هوای آلوده تو فصل زمستان داریم تنفس میکنیم و یه مسیر خیلی ورودی خیلی زیادتریه، ما تعداد دممون خیلی بیشتر از تعداد ورودی غذا و وعده های غذاییمونه، لذا خیلی اثر بیشتری میتونه داشته باشه هوای آلوده. حداقل کاری که میتونیم بکنیم اینه که حداقل مسیر گوارشمون رو از غذاهای طیب و لطیف و به درد بخورتر بکنیم که از اون طرف بتونه یه خون با کیفیتی رو تولید بکنه، یه درصدی بالاخره مواجهه با گرفتاری آلودگی هوا رو به قول معروف زور بدن رو بیشتر بکنه. ولی در کل اگه بخوام بگم فروا الی مناطق خوشاب و هوا، فروا الی شهرهای بدون آلودگی، فروا الی شهرهای کوهستانی و جنگلی، برید به سمت شهرها و روستاها و مکانهایی که میتونید، اگر شرایطشو دارید البته، میتونید برید سراغ اون شهرهایی که آلودگی ندارن، هواشون صافتره، بعد ببینید چقدر به عمرتون اضافه میشه و چقدر کیفیت زندگیتون افزایش پیدا میکنه. انشالله که هیچ وقت گرفتار عوارض ناشی از آلودگی هوا نشید و همیشه چهار ستون بدنتون برقرار و قوتش حفظ بشه انشالله. ارادتمندم، دعا کنید، دعاتون میکنم. یا علی مدد.